سلام سلام سلام. من سینا ولی‌الله هستم با یکی دیگه از برنامه‌های چند شنبه از MBC پرژیا. قربونش برم در خدمت شما. امیدوارم که حالتون خوب باشه و شما هم مثل من و 69% مردم در حال لذت بردن از زندگی باشید. روزنامه دولت ادعا کرده کاهش محبوبیت رئیسی دروغه و 69% مردم از زندگی لذت میبرند. 69 چه آمار جذابی. واسه عدد 69 رو هم انتخاب کردن که بگن مردم و دولت همزمان با هم دارن به اوج لذت از زندگی میرسن. من فقط احتمال میدم که واسه این نظرسنجی جامعه آماری رو از بین افراد مبتلا به مازوخیسم انتخاب کرده باشن که از این حجم پارگی میتونن لذت ببرن. ریزگرده تو صورتت. نمیدونم تا کجا میخوایم پیش بریم. که چی این ویدیوها رو پخش میکنید؟ حالا ایشون ممکنه جزو اون 31% باشه که خیلی غیر منطقی از آلودگی هوا و ریزگرد و گشت ارشاد و اعدام و جراحی اقتصادی و دلار 32,000 تومانی و عرابه مرگ 200 میلیون و مرغ کیلویی 100,000 تومان لذت نمیبرن. متاسفانه. مأموریت رئیس جمهور به سازمان محیط زیست برای پیگیری مشکل گرد و غبار. یعنی یه نفر پاشه بره گرد و غبار توی هوا رو فوت کنه، اثراتش از دستورات این بیشتره. من نمیدونم به چیه این میگن ابراهیم بت شکن. این کله قندم نمیتونه بشکنه. این اگه تو دوران بت پرستی زندگی میکرد فکر میکنه ارزه تبر بلند کردن داشت. نهایتا هر روز میرفت به بت بزرگ دستور میداد بشکنه. اونم میگه باشه میشکنم. بر اساس نظرسنجی جدید خبرگزاری اسوشیتد پرس و مؤسسه NORC 85% آمریکایی ها معتقدند دولت بایدن در مسیری اشتباه پیش می رود. ولی بجاش پرپکانجان لوکوموتیر دولتشو گرفته دستش و در مسیر کاملا درستی پیش می رود. همینجور پیش برود ایشالا 4 سال نشده ته دررس. روزنامه ایران در گزارش خود مدعی شده نظرسنجی‌های داخلی میانگین نمره شادکامی مردم ایران را حدود 64% برآورد کرده است. دولت رئیسی ادعا کرده میزان امیدواری به آینده هم در ایرانیان حدود 70%. حدود 70%؟ کمش الان 90% مردم امیدشون به آینده است و چشم انتظار اون روزی که سر به تنتون نباشه. ادامه اعتراضات بازنشستگان در عراق، کرمان، شوش، اهواز، دسفول و ساری. بازنشستگان شوش کفنپوش به خیابان ها آمدند. الان روزنامه ایران یک گزارش می‌نویسه و میگه پوشیدن لباس سفید نشون دهنده روحیه شاد و بانشاط بازنشسته هاست. حالا اینکه لباس سفید اسمش کفنه مهم نیست دیگه. مهم اینه که کفنش کفن تنگ و چسبان و بدن نما نباشه که خدایی نکرده مور و ملخ‌های زیر خاک رو تحریک کنه. نظارت بر لباس مردها در ادارات مشهد به دستور ستاد امر به معروف. بر مبنای این دستور پوشیدن کراوات، پاپیون، تیشرت، پیراهن تنگ و کوتاه، لباس‌های بدن‌نما و وصله‌دار از شاخص‌های مورد بررسی در ادارات و شرکت هاست. کراوات، پاپیون، سویتشرت، تیشرت، پیراهن، شلوار، شورت. فکر کنم مردم از فردا باید لغ برن سر کار، چون اینا دیگه هر چی قابل پوشیدن بود و ممنوع کردن. این همه گفتن به عقب بر نمیگردیم، ولی با این فرمون داریم میرسیم به زندگی غارنشینی و پوشیدن برگ درخت و پوست حیوانات. هیچ جای دین اجازه این که گشت ارشاد یا هر کسی دیگری به دیگری بی احترامی بکنه نداده. بله، اجازه بی احترامی داده نشده. فقط اجازه شلیک داده شده و یک کمی هم اجازه استفاده از مشت و لگد و قلاب زندگیری. به خصوص واسه خانم‌ها که البته به زودی سر وقت آقایون هم میان که یه وقت تبعیض قائل نشده باشن. بدن زن کلش عورته، بدن مرد فقط همون حدی که جسارتاً مثلا یه مایو بپوشه.
والا اونی که کلش عورت مغز توه، نه بدن زن و مرد. متاسفانه آلت‌های سرگردان یه جوری اون صدا و سیما رو در تسخیر خودشون گرفتن که اگه برنامه‌های مربوط به عورت و آلت و شهوت رو ازش حذف بکنیم صبح تا شب تلویزیون باید برفک پخش کنه. زن رو جذاب قرار دادیم، یک امتیاز به او دادیم که به مرد ندادیم. حالا همه مردم شبیه خودت و مموتی و اسحاق و پرپکان و دار و دسته گالری وحشت نیستن عزیزم. جذابیت زن از مرد بیشتره. خب ابله برای توی نرخر معلومه که جذابیت زن از مرد بیشتره، مگه اینکه مسئول گزینش حوزه علمیه باشی. با پدرم و برادرم رفته بودیم اونجا که برادرم اونجا طلبه بشه. گفت حاج آقا تا دید؟ گفت نه این که خوشگل نیست، ایشون خوشگل، ایشون بیاد. با اونجا به زور منو گرفت و گفت نه ایشون بیاد و بابام راضی شد که من طلبه شدم. حالا ایشون که برای مصرف شخصی اینقدر سختگیر بودن، ولی اینجوری پیش بره ممکنه به زودی در زمینه مردان هم مثل زنان با مضیقه روبرو بشیم. و در این حال یه اتفاق دیگه هم میفته، یعنی میشه اینو پیش بینی کرد که به زودی ما با مضیقه زن روبرو خواهیم بود. خب مشکلی نداره که، مگه قرار نشد الان واسه خانمای مجرد از کشورهای دوستا همسایه شوهر وارد کنیم؟ خب اون موقع هم واسه آقایون از پاتایا زن وارد می‌کنیم. حالا تایلند هم نشد چی؟ البته به نظر من که همین الانش هم دیره و ما خیلی وقته که در مضیقه زن قرار گرفتیم، به خصوص واسه ساختن برنامه‌های آموزشی. بچه اینجوریش نکنیم، قشنگ ببینیم کاملا دهان باز، وقتی میریم داخل کاش اون موقع که مموتی گفت اون ممه رو لولو برد، واقعا لولو میبردش، ما این صحنه ها رو نمیدیدیم. حالا شانس آوردیم این نمیخواد روش صحیح زایمان طبیعی رو یاد بده، وگرنه معلوم نبود جلو دوربین میخواد اون عروسک از کجاش بکشه بیرون. بابا مگه مجبوریم واسه چیزی که نمیتونین پخش کنین برنامه بسازین؟ اگه تا آخر وقت نماز نشه ناخنو برداشت یا خیلی سخت باشه برداشتنش، چون حکمو نمیدونستی میشه وضو و غسل جبیره‌ای کرد و نماز رو تا قضا نشده خوند. حالا میگم زن نداشتین از دست واموندش استفاده کنین. یه بحث تیغ ژیلت هم تو بساطتون نبود، حداقل پشمای دست این اورانگوتان نرو بتراشین بعد واسش لاک قرمز صورتی بزنین. قابل توجه اونایی که به کاشت ناخن علاقه دارن، فقط و فقط در صورتی مجوز این کارو دارین که یا مجبور به کاشت ناخن باشین، مثلا ناخناتون ژنتیکی ایراد داشته باشه و کاشت ناخن جنبه درمانی داره. یعنی عضوی توی بدن ما مونده که اینا واسش تکلیف تعیین نکرده باشن؟ موی سر شروع کردن الان دیگه رسیدن به کاشت ناخن و تتوی گودی کمر و پیرسینگ ناف. فقط یه لامینیت دندون مونده که باید ببینیم اینا زودتر ممنوعش میکنن یا طالبان. دستور طالبان: مردان با نوجوانان در باشگاه‌های بدنسازی ورزش نکنند چون تحریک میشوند. من واقعا به برادران افغان عزیز حسودیم میشه. باز اونا تو کشورشون کسایی حاکمن که با موجود زنده و انسان تحریک میشن. ما توی ایران با موجوداتی طرفیم که بستنی هم واسهشون ویاگراست. ستاد امر به معروف ویدیوهای تبلیغاتی شرکت دومینو رو منافی عفت عمومی و معارض حقوق عامه و اهانت به مقام شامخ زن و مروج بی‌عفتی دونسته و علیه این شرکت اعلام جرم کرد. کاملا حق دارن. این چه طرز بستنی خوردنه؟ مقام شامخ زن رو بردی زیر سوال. همچین داره بستنی رو میلیسه انگار سخنگوی وزارت امور خارجه عالی جناب پوتینه که هر غلطی دلش خواست بکنه. بفرما، یاد بگیر. همیشه یه جوری بخور که شبیه عملیات ویژه نظامی باشه. اینجوری نه تنها به مقام شامخ زن توهین نشده بلکه تکریم هم شده. وگرنه اینا یه جوری اسپرم جلوی چششون رو گرفته که من فکر کنم با صحنه ورود واگن‌های دراز مترو به سوراخ تونل هم تحریک میشن. دادستانی مشهد از صدور ابلاغیه‌ای برای جلوگیری از ورود زنان فاقد حجاب به مترو خبر داد. آها، این شد احترام به مقام شامخ زن. زیرساخت لازم برای ورود زنان به ورزشگاه فراهم نشد که هیچ، داره کم کم اون جایی که زیرساختشون قبلا فراهم بودم کنسل میشه. دیگه کم مونده بگن زیرساخت لازم برای خروج بانوان از منزل فراهم نیست، بمونن همونجا واسه ازدواج و شوهرداری. من 19 سالم، خواهش می‌کنم. با هم دیگه زندگیمون رو شروع کردیم. خیلی چیزا نداشتیم، خونه نداشتیم، ماشین نداشتیم. مهمترینش عقل بوده که 100 البته نداشتین و ندارین، ولی به جاش چیزای دیگه داشتین مثل رانت. الان که برمیگردم و نگاه میکنم میبینم قله‌هایی رو با هم فتح کردیم که اگر تنها بودیم نمیتونستیم فتح بکنیم.
بله، در دنیای سیاست پشت هر مرد موفقی که قله ها رو فتح کرده یه زن نماینده مجلسی که تپه ها رو فتح کرده. تقریبا الان بیشتر عمرم رو با همسرم بودم تا اینکه پیش پدر مادرم باشم. خوبه دیگه، همین که گرفتنش از شیر شوهرش دادم واسه کار و کوشش و تلاش و تشکیل خانواده. من خیلی کم سن و سال بودم و فکر میکنم همسرم خیلی شیطنت‌های منو تحمل کردن. دیوونه، تو الانم شیطونی. خوش به حال شوهرت، حداقل اون شیطناتو تو خونه تحمل کرده. بعد به حال مردم که الان باید خریتاتو تو مجلس تحمل کنن. تازه همکارات هم هستن. بنا نیست ما تنبلی کنیم، دهن‌ها رو باز کنیم، هر حرف نپخته رو اسمش بذاریم انقلابی. راست میگه، مسئول انقلابی که نباید تنبل باشه، نه خودش نه نزدیکانش. نمونهش همین خانواده خودشون. میتونستن همینجا تو ایران 4 قدم اونورتر زیر سرشون برن واسه نوش سیسمونی بخرن، اما چون تنبل نبودن این همه راه کوبیدن رفتن استانبول. هر چی نگاه میکنه یه رد پایی نمیبینی که بگه ای والله، ولی طلبکار از همه هم هست. هر کی هم که دیکته نوشته ممکنه یه غلطم بنویسه، میگه آقا تو بر چی غلط داری؟ خب تو که هیچ غلطی به عمرت نکردی، حداقل تو حق نداری حرف بزنی. پرپکانو که نمیگی. اون طفلی فعلا داره الفبا رو رونویسی میکنه، هنوز درسشون به دیکته و انشا نرسیده. ولی خداییش هم کسی که هیچ غلطی نمیکنه خطرش خیلی کمتر از شماست که دارید هر غلطی دلتون میخواد میکنید. با حضور وزیر صنعت، دود سفید از ایران خودرو بلند شد و ریرا محصول تازه این شرکت رونمایی شد. در طراحی خودروی ریرا از هیچ خودروی خارجی الگو برداری نشد. بعید میدونم کلا از هیچ خودرویی الگو برداری شده باشه. تجربه پراید و پژو و سمن نشون داده خودروسازان داخلی ما در تولید محصولاتشون بیشتر از فرغون و گاری الگو برداری میکنن. وبسایت تجارت نیوز از اجاره 15 میلیونی استبل و گاوداری برای زندگی خبر داد. بفرما، کرایه گاوداری شده ماهی 15 میلیون. بعد بگید گرونی به مسئولان عزیز و زحمتکش ما فشار نمیاره. ماهی 15 میلیون از کجا بیارن؟ خب اینا هم همین روزاست که صاحبخونه جوابشون کنن طویله بندازتشون بیرون. اون موقع مجبورن هی برن سخنرانی. فوتبالیست مصلح اجتماعی نداری. نگاه نکنید به خدا یه فوتبالیستی هم از زنش چادریه. یه کسی که آدمی باشه که زنش چادری و دیندار باشه اصلا نمیره دنبال فوتبال. ای بابا، پس حاج آقا رونالدو چی؟ حالا درسته زنش چادری نیست ولی به جاش خودش نماز شبش ترک نمیشه. تا حالا فقط 3 بار در دفاع از فلسطین از دیوار سفارت آمریکا رفته بالا. الانم که منچستر رو ول کردی گفته من در اعتراض به نقض حقوق بشر در اروپا نیت کردم فوتبالمو تو تیم شهیدقندی یزد تموم کنم. چینی‌ها در واقع اومدن برای این فضای حقوق بشری که آمریکایی دارن تأثیر میکنن، سالانه اومدن گزارش دارن ارائه میکنن. چین از حقوق بشر گفته؟ بابا اینا خودشون به حقوق غیر بشر و حیوانات هم احترام نمیذارن، همه رو پخته و خام میخورن. چندششون هم نمیشه. رفتن که صبحانه با هم می‌خورن، من کنار اونا میشم. یعنی تو این جاهایی که من نشستم آبجاخونه میشم. واقعا چندش آورد. یعنی من فقط عذاب کشیدم. عجیبه واقعا، چطور میتونه یه انسان از دیدن غذا خوردن چند تا انسان دیگه کنار هم چندشش بشه ولی از خوردن شاش شتر و پشکل الاغ و شیاپه روغن بنفشه لذت ببره؟ چطور میتونه واسه یه انسان لقمه گرفتن چند تا همکار عذاب آور باشه؟ اما اگه یکی رو وسط خیابون آویزون کنن اعدامش کنن تخمه و چوسفیل ببره با بچه‌هاش وایسه به تماشا. چطور میتونه یه انسان میگم انسان، من چه خریم؟ هیچی بابا، حله طبیعیه این چیزا واسه این موجودات، فراموشش کنین اصلا. شریف خانم احوال شما خوبی؟ قربون شما. جان. شما چطوری؟ قربان. چی شده؟ چه چشام نگاه کن. چی؟ فکر کنم جان. تحریک نشدی؟ بهت میاد از چی؟ تحریک شده باشی. از ساکسیفون زدن سیامک. آره اون که کاملا تحریک آمیزه، من برای همین نگاه نمی‌کنم. من سعی می‌کنم اون اذیت نگاه. کاملا طبیعیه. مثلا کنترل این چیزا ببین مثلا خب ببین
تو باید منطقی تحریک بشی. مثلا بستنی خوردن تحریک کننده است. خب آره. اینو نباید نشون داد. ولی خب مثلا ممه رو بذاری دهن یکی، این تحریک کننده نیست. اینو میشه خب چه فرقی میکنه اگه این چه بافتنی باشه، خب چه چوبی باشه، چه پلاس، فرقی نمیکنه. این باید تحریک کنه. اگر بستنی هم تحریک میکنه. حالا دیگه بگذار. واقعا رفتارتون درسته. شما اصلا نحوه درست اصلا شما به عنوان یک هنرمند، خب حالا ایراد به عنوان تو به عنوان یک الگوی فرهنگی هنری اصلا رفتار درستی نداری. یعنی درست رفتار نمی‌کنی. چرا چی کار کردم مگه؟ نمیدونم، رفتار درست نیست دیگه. رفتار درست رو باید یاد بگیری با مخاطب. به عنوان یک هنرمند. خب یه نمونهشو به من نشون بده یاد بگیرم دیگه. ببینیم. خیلی بده، خیلی زشته. پلی بک خواندن خواننده، نمیدونم فلان، این اونجوری. خب کوری بیا بشین گوش کن. ببین. خاک تو سرتون. اینجوری من رفتار یاد بگیر دیگه. اینجوری خوب بود. درستش اینه. درستش اینه. تو وقتی میری کنسرت یک هنرمندی مثل ایشون، فقط باید بگی به به چه چه. به به چه چه. به به چه چه. تو حق نداری بگی آقا مثلا چرا اونجا اینجوری شد، چرا اونجا اینجوری خوندی اینا. وگرنه قشنگ با بولدوزر و خاکنداز میان سراغ تو. معذرت ما نمیدونستم. خب باشه به به این کارا اینا مسائلیه که مسائل اینا مسائل اینا مسائل خاله زنکیه. این کارهای شما خاله زنکیه. خودشون هم میگن. ببینید حالا هی داستان خاله زنکی درست کن. خاک تو سره. اینقدر کم شدیم بعضی از ماها که حمله کنیم به سرمایه های فرهنگی این کشور. به به چه به به دیدی؟ ببین این خاله زنک نباش. باش. خاله زنک نباش. به به تلاشم چه و اصلا راجع به ایشون چی فکر کردی تو؟ تو فکر کردی واقعا هنرمند دارالحسابی مملکتی؟ چی فکر کردی راجبش؟ مگه چی کار است یارو؟ بس ببینید. معرفی کن. داشتم خودت معرفی کن. من خواستم به اینایی که حرفای خاله زنکی میزنن بگم آقا اینجوری نیست اصلا. تو فکر نکن ما یه بچه سوسول طرفی، ما اینجا وایسادیم دعوام شه خلاصه هستیم. این داشت ما همینجا الکی که نرفته اون بالا. ببخشید ببین چی فکر کردی واسه خوده؟ آرامش بدم برای بچه‌های بند بریزن سرت پاره بورت کنه. نه بدیم برای بچه‌ها. آخه خوشه بابا بگو بابا چه ای والا بچه‌های چیز میز بریزین سرش. بله ما موفق شدیم با موتور پراید اولین ماشین زمان بومی سازی شده رو بسازیم. ساعت 11:32:26 می باشد. هنگام اذان ظهر به افق تهران ساعت 14:12 می باشد. همونطور که دیدید این اولین ماشین زمان تمام ایرانیه که در هر زمان توانایی اعلام زمان رو داره. ایشالله با حمایت دولت قصد داریم آپشن سفر در زمان رو هم بعدها بهش اضافه کنیم. چی شد مهندس؟ دکتر فکر کنم به حول و قوه الهی آپشن سفر در زمانش فعال شده. آره مهندس ظاهرا برگشتیم به گذشته. انگار تو قرون وسطا هستیم. نمیدونم والا ممکنه. فقط مگه برج میلادو تو قرون وسطا ساخته؟ حتما دیگه. داداش ببخشید الان چه سالی هستی؟ 1585. اینجا کجاست؟ چرا همه ایرانی حرف میزنن؟ خب ایران دیگه. پس مسئولین مربوطه کجا؟ رفتن وین با طرف غربی مذاکره کنن واسه رفع تحریم‌های ظالمانه. ولش کن بابا، این آدمای آینده چقدر سیاه نمایی میکنن. فکر کنم آپشن سفر در زمانش به حول و قوه الهی جابجاست. گذشته رو بزن تا بریم به آینده. دیدی گفتم آینده اینه. میبینی چقدر همه چی خوبه؟ به به چه هوایی. فقط اینا چرا پوشششون اینجوریه؟ این چه آینده مزخرفیه؟ پیشرفت به چه قیمتی؟ خانوما چشم گشت ارشاد و دور دیدید اینجوری در آینده اومدید بیرون؟ چی؟ گشت چی؟ الان زنگ میزنم 110 بیاد جمعتون کنه. 110 چیه؟ دیوونه ها؟ کجا دارید میرید با این تیپ و قیافه مستحجم؟ به شما چه؟ داریم میریم کنسرت ابی. چی؟ ابی؟
اون با این سنش داره هنوز تو آینده هم کنسرت میده؟ ابی سنی نداره که تازه اولی کارشه. شاید یه ابی دیگر رو میگه. حتما. بابا این آینده عجب جای گوهیه، بی‌حجابی و کنسرت و لهو و لعب همش. اصلا بهتر آپشن سفر در زمانشو مسدود کنیم. بیا برگردیم به زمان خودمون. چند روز بعد. مهندس حالا اینجوری میتونیم در زمانهای مختلف به ارشاد مردم بپردازیم. دکتر این یعنی علم و فناوری در خدمت بشریت. احسنت. ای بابا من یه تعهد ساده میدی برمیگردی زمان خودت. نه چش آقا. ببخشید شما؟ گل میروید به باغ، گل میروید با شبنم صبح. چیز نیست چیز میزا، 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 چیز میزا. خب شادی خانم، این دیگه روزای آخر این مسابقه است. چرا؟ این مسابقه باید علمی شه. ای بابا. تمام علمی، مسائل علمی، فرهنگی، جدول مندلیوف، اینا رو همه رو تو سوالا از بچه‌ها می‌پرسیم که دیگه نگن مسابقه. چون آمارگیری کردیم 87% گفتم مسابقه تمام علمی بشه خیلی بهتره. یعنی از فصل بعد دیگه کارتون در اومده. هیچ و هی سوال جواب بدین. الان دیگه ببینیم شرکت کنندمون. حالا ببینیم این شرکت کننده آخر با همین وضعیت 1 2 3 4 گفتن به کجا میرسه. چقدر میرسه؟ میبره. با اجازهتون. بفرمایید. خوش قربون شما. خیلی خوش اومدیم به یک جعبه شانس دیگه. این هفته‌های اخیر همه خیلی خوش شانس بودن. ببینیم که شرکت کننده این هفتمون چی کار میکنه. دوست عزیز خودتو معرفی کن. من از روده تماس میگم و یه سلام به آقا سیامک و بچه‌های بند که این طرف نشستن و یه سلام هم به آقا سینا که اون ور نشسته. به درود بر تو. خیلی ممنون. بچه‌هام سلام میکنن، سینا جون هم سلام میکنه. مهدی جان صدات اول نه، من مهدیه هستی از روده. خیلی خوشبختم از آشنایی باهات عزیزم. اگر که بیشترین مبلغ رو ببری، قربونت برم، اگر بیشترین مبلغ رو ببری که 7 میلیونه باهاش چیکار میکنی؟ والا من اصالتا کرمانی هستم، یه عروسی دعوتم کرمان. اگه که 7 میلیون رو ببرم ایشالله میرم عروسی باش. ایشالله. خیلی امیدوارم مهدیه جان حتما میبری. فکر میکنی حالا اون 7 میلیون پشت کدوم از این جعبه ها باشه؟ والا من متولد شهریورم، برای همین 6 رو انتخاب میکنم دیگه. ماه درود بر تو. خیلی خوب، جعبه 6 رو برات نگه میداریم مهدی جان. امیدوارم که 7 میلیون این تو باشه. 3 تا جعبه دیگه هم انتخاب کن. امیدوارم. 7 5 و 3. خب اول 7 رو باز میکنیم ببینیم پشت 7 چیه. یادت بمونه شماره ها تا من یادم میره. آفرین. درود بر. آفرین. خیلی عالی بود. بعدیش چی بود؟ 5 هم باز کنیم برای مهدیه. 1 میلیون. 1 میلیون رفت. اشکال نداره. 1 میلیون چیزی نیست. حالا 7 میلیون هست، 3 میلیون هست. ببینم لباس تو خریدی برای عروسی؟ آماده ای؟ لباس آماده است، فقط بلیط هواپیما دیگه میرم عروسی. خیلی خوب. پس جعبه بعدی رو هم بگو. امیدوارم که کمترین مبالغ توش باشه که بلیط هواپیما در بیاد. شماره 3 هم باز بکنیم برای مهدیه عزیز. ایداد 7 میلیون هم رفت. ایداد ویداد چی شد؟ یعنی بلیط پرواز پرید؟ انشالله که حالا شما همکاری میکنیم بالاخره آخرش ببینیم 7 میلیون امروز به ما میرسه. این که خب حالا یه سوالم داریم آخرش، ولی الان حاضری جعبتو 500,000 تومان بفروشی؟ نه دیگه 7 میلیون که پرید، بریم ببینیم آخرش چی میشه. 7 میلیون پرید. 7 میلیونی که پرید دیگه پریده. حالا 4 تا جعبه دیگه انتخاب کن. یک اولیش 1. آره 1 رو باز کنیم برای مهدیه. خب جعبه شماره 1 700,000 تا. 700,000 تا هم رفت. بد نیست. حالا بعدیش 4 رو باز کنیم. 3 میلیون. مای
مای گاد او مای گاد خوشم اومد. این خارجی بچه‌ها خارجی ان اصالتا. تو که گفتی کرمونی هستی که آره کرمانی هستی. کرمونی خب شماره 8 رو باز کنیم که یه وقتی نشه او مای گاد او مای گاد دست بزنیم. یه دونه دیگه مونده. شماره 9 هم باز میکنیم. این آهنگشون هم اینقدر رمانتیکه من نمیتونم برقصم باهاش. 300,000 تا. خیلی خوب. شماره 2 و 6 مونده. 6 رو انتخاب کرده بودی. 1000 تومن و 30,000 تومن. حاضری 15,000 تومن بفروشی جعبتو دیگه؟ بین 1000 و 30,000 مجبوریم دیگه. 15,000 تومن ببخشید شرمنده. شماره 2 رو باز کنیم برات. یعنی میخوای عوض کنی منظورته؟ نه دیگه 2 رو باز کنیم دیگه. خیلی خوب 2 رو باز کنیم ببینیم پشتش چیه. 1000. خیلی خوب برنده 30,000 تومن شدی. حالا یه سوال اطلاعات عمومی ازت میپرسم که یه 300,000 تومن نه مرحله بعدیشو بعد 70,000 تومن بهت میدیم اگر درست جواب بدی. شادی جان من یه شعر میخونم برای شما الان 7 میلیون بیارزه. نظرت چیه؟ شعر تو 7 میلیون بخون ببینم چیه. ببینم 7 میلیون میارزه. حتما میارزه. از حضرت خیام میخونم یه 2 بیت شعر. حضرت خیام میفرماید خیام اگر ز باد مستی خوش باش، با ماه رخی اگر نشستی خوش باش، چون عاقبت کار جهان نیستی است انگار که نیستی، امروز که هستی خوش باش. خیلی قشنگه. به نظر من میارزه 7 میلیون نه ولی خیلی بیشتر از 7 میلیون میارزه واقعا. من شرمندم ولی چون 30,000 تومن تو جعبت من نهایتا میتونم 300,000 تومن به خاطر این شعر زیبایی که خوندی بهت اهدا کنم. موافقی؟ نباشی هم همینه. افتخار مهدی. همه دست بزنین. آقا بلند چه شعر قشنگی خوند. خواهش میکنم. مرسی که شرکت کردی. نحوه دریافت جایزه رو از اتاق فرمان بهت اعلام میکنن. شما هم اگر دوست دارین توی جعبه شانس شرکت کنین توی لینکی که یک شنبه ها توی استوری میذارم ثبت نام کنین. خیلی ممنون و در ادامه برنامه با ما باشین. خب شادی خانم شنیدم چون مهمون آنلاین این هفتمون چون میدونی کره زمین گرده و آره تو رو خود نمیدونستی؟ آقا میگی مسابقه رو علمی کن. من چجوری مسابقه رو علمی کنم آخه؟ نه همینجوری. سخت این سوالا. کره زمین گرده یا مربع؟ برای همین تو با مهمون آنلاینمون صبح مجبور شدی صحبت کنیم چون اون یه جای دیگه کره زمینه اونجا مثلا شبه یا ساعت‌ها فرق میکنه با هم دیگه. چون مثلا این زیاد اتفاق میفته. من مثلا یه چیزی رو پست میکنم دوستان مثلا زنگ میزنن میگن من خواب نداری مگه تو؟ الان من ساعت 7 شبم. خوابم برای چی؟ ساعت فرق میکنه. اختلاف ساعت هست. برای همین این سعی کردم لباس خوابمو عوض کنم حداقل ولی خب حداقل ببینیم لباس خوابت چجوری بوده توی مصاحبه با ایشون. یک مهمان ویژه داریم امروز. میریم اونور آبها با آرمیتا صحبت میکنیم. آرمیتای عزیز سلام. ارتباط برقرار شد. سلام شادی جون. سلام آقا سینا. خیلی ممنونم از دعوتتون. من آرمیتا هستم، نوازنده تار و گیتار بیس. در حال حاضر هم ساکن کالیفرنیا اورنج کانتی هستم. در خدمتتونم. خیلی خوشبختیم. مرسی که دعوت ما رو پذیرفتی آرمیتا جان. من همش توی شبکه‌های اجتماعی می‌دیدم تیکه ها تو وایرال می‌شد و تو نوازنده تار هستی. دیدم که تار تدریس هم می‌کنی. اول فقط بهمون بگو که چطور شد که به تار علاقه‌مند شدی؟ بله من کلاً در واقع هنر موسیقی رو از سن 11 سالگی شروع کردم که هنرستان موسیقی رفتم و زیر نظر اساتید بزرگی مثل استاد هوشنگ ظریف خدا رحمتشون کنه، استاد داریوش پینیاکان و استاد کیوان ساکت کار کردم و
فارغ التحصیل از دانشگاه تهران هستم و بعد از طی یک زمانی به ساز گیتار بیس علاقه‌مند شدم و این ساز رو به عنوان ساز دومم انتخاب کردم و ادامه دادم و خب با هر دو تا ساز توی کنسرت ها و فستیوال های مختلفی شرکت کردم. هنرمندای دیگه هم کار کردی که ما بشناسیم؟ اگه میتونی نام ببر. من اولین اجرایی که در واقع با گیتار بیس شروع کردم با کنسرت خانم شهره سلطانی بودش که از بازیگرای خوب کشورمون هم هستن. با ایشون شروع کردم و خب بعد از ایشون بیشتر شد اجراها و خب طوری شده بود که اجرامون به صورت پاپ و گروه های فولکلور و سنتی بودن که خب من با چند نفر از دوستانم یه بندی رو تشکیل دادیم به عنوان به اسم بند آفامه و با اون بندمون در واقع هم اجرا توی اروپا داشتیم، توی کشورهای سوئد و نروژ که در واقع فستیوال چهارشنبه سوری بودش توی شهر گوتنبرگ اجرا کردیم که یه جمعیت 18,000 نفری اومده بودن و خیلی بازخورد خوبی داشتش. به چهارشنبه سوری توی سوئد خیلی گرم، شهرهای مختلف چقدر جشنای بزرگی برپا میکنن. بعد تو ایران فعالیت میکردی، برات سخت نبود که بری آمریکا دوباره از صفر شروع کنی؟ چیکار کردی اونجا؟ چطور بود برات مهاجرت؟ خیلی دقیقاً اولش خب همیشه وقتی هر 6 ماه یه بار می اومدم و میرفتم آمریکا، چون که بیشتر کارم ایران بودش و خب برنامه و کنسرت ها همه ایران بود و میدونستم که اگر بخوام بیام آمریکا باید از صفر شروع کنم و خب دیگه این تصمیم رو گرفتم چون باید این کار انجام میدادم و وقتی که اومدم اینجا خب بیشتر با تدریس خصوصی شروع کردم و آموزش خصوصی میکردم که همچنان هم دارم و خب دیگه دوران کرونا شد و همه برنامه ها و کنسرت ها کنسل شدش و اما ایشالا از در واقع چند ماه آینده با یه چند تا گروهی صحبت کردم که برنامه هایی و کنسرت هایی خواهند داشتش توی آمریکا. بسیار عالی. پس ما رو در جریان کارات بذار، برامون کلیپاتو بفرست. حالا امروز میخوای چی اجرا کنی؟ امروز آهنگ دل اسیره رو آماده کردم از آقای فرمرز اصلانی که در واقع ترکیبی از سازهای تار و گیتار بیس هستش که امیدوارم دوست داشته باشی. خیلی هم عالی. مرسی آرمیتا جان، به افتخارش. خیلی ممنون. میارزید واقعا تو دیدی بالاخره پاشم از خواب خودت بزنی و این مصاحبه رو
ضبط بکنیم. خیلی ممنون. ولی لباس خواب تو هم لباس مناسب. اینا رو به نظر من همون لباس خوابت بچرخ دیگه از این بعد. چرا لباس بیرون میپوشی؟ چی شده دسته؟ چرا میخوارونی؟ این پوستم چیز شده دیگه. چی شده؟ پوسته؟ پوسته؟ آره پوستم چیزه. پوسته. فلس آورده. منم اصلا حالم خوب نیست. تو چطور؟ اصلا حالم خوب نیست. اصلا ویتامین بدنم کمه، حس می‌کنم. به نظرم برو خونه تو. کمه. آره رفتم خدا. ولی بشین بعد از مهمون. چون مهمون داریم. چرا؟ مهمون این کارت بیاد ببین تو رو میشه درست کنه یا نه. میتونه. دوست من حالا قول داره درست کنه ولی سلامت تو رو که بعید بدونم دیگه. کاری بشه کرد براش. اما مهمون امشب. For those who has followed us since 2013, you could see that Elixir actually started with only 4 different IV infusions and blends. And today we have up to 22 different IV infusions, and in some locations we have tailor-made ones. ماهی آرمیده. خیلی خوش اومدی. مرسی. خیلی خوشحالم که اینجا هستم. اسم انگلیسی عنوانت چی بود؟ اسم انگلیسی ماهیه. نه اسم انگلیسی و فارسی که نداره که. من دارم. اسم خودته، عنوان کارت، شغلت. عنوان کار. خب اسمم محشید هست. منتها اسم انگلیسی هم دارم. اسم انگلیسی ماهیه. آها. چه جالب. من فکر می‌کردم ماهی مثلا میدونستم احتمالاً کوتاه شده یه اسم دیگه است ولی فکر کردم مثلا ماهرخ. نه محشید. ولی البته ماهی هم میدونی که هست. بله خب ماهی. نه ماهی منظورم ماهی توی دریا و رودخونه نبود. منظورم اسم ماهی. اسم ماهی من شنیده بودم ولی اسم فوق‌العاده قشنگیه و مرسی. الان راجع به تایتل و عنوان خواستیم ترجمه کنیم ببینیم چی بگیم چه کاره هستی ولی ترجمه نمیشه به فارسی. انگلیسی چیه؟ It's I'm the director of a clinic that we focus on wellness and prevention. خب. رئیس یک کلینیکی هستین که به سلامتی و جلوگیری از بیماری ها کمک میکنه. بله درست. دکتری؟ پرستارم. مهندسی؟ پرستارم. حال میتونی من خوب کنی؟ بالاخره نمیدونم یه کار شما حالتون بده؟ خیلی حالم بده. ولی فکر نمی کنم با کلینیک شما بشه مشکل برطرف کرد. بعد بری جای دیگه. علاجه. نه 100% میتونیم کمکتون بکنیم. خب چجوری؟ اول بفهمیم چشه. اول ببینیم شاید نشه کمک کرد. واقعیت رو باید پذیرفت. نه اکثرا ما میگیم میشه. الکی. نه الکی که نه. میشه واقعا. میشه بله. پرستاری خونده بودم. 4 سال پرستاری خوندم بعد از اونجا هم اومدم انگلیس و دلیل کجا پرستاری خوندی؟ ایران؟ قبرس. قبرس پرستاری خوندی؟ چه جالب. من 2 سال و نیم بود از ایران رفتیم. خب پدرم کارش توی قبرس بود. خب به خاطر اول پدرم رفت بعد من و مادرم هم باهاش رفتیم. من 2 سال و نیم بود دیگه قبرس بزرگ شدم. 18 ساله که شدم اون موقع دیگه تو قبرس دانشگاه قبرس رفتم پرستاری خوندم. می‌خواستی پرستار بشی یا همینجوری فقط چون می‌خواستی بری دانشگاه؟ همیشه علاقه داروسازی رو داشتم. منتها داروسازی موقع دانشگاه قبرس نبود. به خاطر این چی گفتیم بخونم پرستاری بخونم. پرستاری نزدیکتر از به اون بود. پرستاری که خوندم 4 سال پرستاری تموم کردم اومدم انگلیس که اومدم شروع کردم با مریضای سرطانی کار می‌کردم با مریضایی که بیماری‌های جور با جور داشتن و همش دیوز پریونشن جلوگیری. واسه من اینی که همیشه خیلی مهم هست اینه که آدم نباید مریض بشه. آدم میتونه قبل از اینکه مریض بشه جلوی بیماری رو بگیره و متخصصم این هست. چجوری میشه این کارو کرد برای مثال؟ این کارو چجوری میشه از خیلی چیزای خیلی ساده such as مثلا آزمایش خون که میگیریم یا دستگاه‌های دیگه که استفاده می‌کنیم. آزمایش خون رو هر چند وقت یه بار بگیریم خوبه؟ اکثرا هر 6 ماه اگر از من سوال میکنید هر 6 ماه چون که طول میکشه تا به بدن هر کاری که انجام میدی تاثیر بکنه و منتها آزمایش‌های دیگه هستن که بهتر از آزمایش خون هستن که نشون میده بدن آدم در حقیقت چی رو ابزورب میکنه. یعنی میتونیم مثلا غذاها رو جور با جور غذا میخوریم یا همه ورزش میکنن یا مثلا ویتامیناشون رو میخورن منتها در اصل اونا رو بدن نمیکشه. بدن بعضی موقع کمک بیشتر احتیاج داره که اینا رو ابزورب بکنه و من متخصص اون هستم. و
حالا ما هم همه سوالامون رو امشب همه رو یکی یکی لیست کردیم. اینجا یک کتاب سوال داریم که ما باید همه رو یکی یکی تا آخر مصاحبه بپرسیم. شما سوالاتون رو بپرسین شادی جان. شما وقتی آزمایش خون میگیرین بعد چه آزمایش‌های دیگه انجام میدین که مطمئن شین اون کمبودها چیه و دقیقاً چیکار میکنید که اون کمبودها رفع بشه؟ خیلی خوشحالم که این سوالو سوال کردید، چون که اکثر مردم میرن یه آزمایش خون میدن میگن خب بابا حالم خوبه، حالا هیچی نیست، سرحالم، انرژیم زیاده، بعدن روز بعد بیدار میشه میگه وا چقدر خسته ام، چرا من اینقدر خسته ام؟ دلیل اینه که یه دستگاهی که من خودم خیلی شخصا خوشم میاد استفاده بکنم، دستگاه فرانسوی هستش که روی دستو اسکن میکنه، بعدن نشون میده بدن چی رو ابزورب کرده، جذب کرده، چی رو جذب کرده. درست. اکثر ویتامینا رو بدن از طریق غذا نمیتونه جذب بکنه، باید خیلی ساپلمنتینا رو بخوریم. متأ اکثر ساپلمنت هم هستن که مردم اصلا نمیتونن اونا رو هم جذب بکنن چون که بدن آدم نمیکشه. چیا مثلا جذب نمیشه که تو اون تست نشون میده؟ اولین چیزی که بیشتر جذب نمیشه ویتامین سیه. یه دونه ویتامین سی، اون یکی ویتامین دی که ویتامین دی یعنی دلیلی که همه یعنی دیگه انقدر خسته ان یا میدونید خودتون نمیدونم اگر شما که واقعا همیشه خیلی شاد هستید، خیلی خوب هستید، منتها خسته میشین. خب میگفتی سروما رو میآوردم اینجا میزدیم. چرا نیاوردی؟ آخه ما منتظر بودیم تا اصلا با سروما بیای. میخوایم برم بیارم؟ نه دیگه بگی پشت ماشین دارم. نه داری پشت ماشین سروما؟ منتها یه داستان جالب این بود که یه بار با شوهرم بودیم بعد داشتیم میرفتیم مسافرت رفتنه، ما گفتم باشه خسته ام میخوام یه سرومی به خودم بزنم، فکر من شوخی میکنم، اینم ایشون فکر نکنم متوجه شد من چه کاره هستم. نه توی هتل بودیم، تو ماشین نرفته بود. جالب این 2 دقیقه رفت بیرون بیاد گفت خب آماده ای بریم؟ اومد دید نه من یه دونه اینطوری که هنگر اونجا آویزون کردم سرم بهت دادم و آماده ام بریم. گفت تو کجا میخوای اینطوری بری؟ با سرم. اون منظورم اینه که بدن کمک احتیاج داره، یعنی ما هممون کار میکنیم، هممون مسافرتامون رو انجام میدیم و خیلی چیزا هستن که دور برمون هستن که unhealthy ان، مثلا مایکروویوی که ممکنه تو خونه‌تون استفاده بکنید یا خیلی کارهایی که انجام میدید. آلودگی زیاد هستش و تو مثلا لندن هم آلودگی زیاد هست، منتها پروازها خودشون آلودگی بسیار دارن که همون آلودگی دلیلی میشه که خیلی از مریضیایی که آدم میخواد داشته باشه یعنی زودتر دیولپ میشن. در واقع میشه گفت چیزایی که ما بهشون اهمیت نمیدیم یا بهشون توجه نمیکنیم برخلاف تصورمون که فکر میکنیم مثلا سلامتیم، خوبیم، انرژی داریم و اینا، ممکنه باعث بروز بیماری توی یا تشدید بیماری توی بدن ما بشه. من از طریق پرستاری همیشه نوتریشنال تراپی واسم خیلی مهم بود، به خاطر همینم که وقتی که انگلیس اومدم شروع کردم تو هارلی استریت کار میکردم. از پارت یه ریسرچ بود، یه مستر اولم بود که انجام میدادم، این بود که نشون داده بود که با مریضای سرطانی کار میکردیم و مریضایی هم که خودشون هم معمولی نمیدونستن که اصلا ممکنه مثلا سرطانی نداشته باشن، منتها مریضایی که بعد از سرطان یا یه دیزیزی دیولپ کرده بودن تو بدنشون، با اونا از در اختیار هم غذاشون رو منیج بکنی، ویتامینایی که به بدنشون میزدیم و اینا، اون کمک میکردن که ریکاوری زودتر بشه. خب من تو فکرم با همکارم این بود که خب ریکاوری اوکی، اینا واسه ریکاوری انجام میدیم، چرا واسه یه آدمی که واقعا سالم هست انجام ندیم؟ و وقتی که we looked around دیدیم که نه، هیچ کسی این کار رو انجام نمیده فقط واسه for wellness. و اون موقع ما شروع کردیم. من 23 سالم بود. 23 ساله. همینجا 23 ساله بمون، بذار ما بریم یه سر اتاق فرمان برمیگردیم از 24 سالگی شروع می‌کنیم. همچنان در خدمت ماهی عزیز هستیم. سلام عزیزم، دوباره خوبی؟ بله شما خوبی؟ ماهی رو توی خونه صدات میکنن یا توی محیط کار بیشتر؟ توی محیط کار. پدرم که اصلا ماهی نمیگه، میگه که این اسماتون رو لطفاً چرا اصلا عوض میکنید؟ میدونید اصلا خیلی تو باره محشیده بهش خیلی برام. آخه دیگه اسمی که برای شما انتخاب کردید. بعد خب 23 سالگی اومدی لندن. بله. خب بعد چیکار کردی؟ چی شد؟ تقریبا 4 سال لندن بودم.
قبل از اینکه از لندن دوباره برم، اون 4 سالی که لندن بودم از مثل پرستار کار میکردم و شرکت خودم آغاز کردم و شروع کردیم. دیدیم شرکت، یعنی میتونم بهتون بگم 1 ماه کارمون همینطوری شروع کرد، زیاد شد و 6 ماه بعد که شرکت باز کردیم از ابوظبی پارتنرمون الان تو ابوظبی اومده بود انگلیس که شنیده بود این ویتامینا چقدر کمک میکنن و اینا، بهمون گفتش که بلند شید بیاین ابوظبی، میخوام این کنسپت رو ببریم دبی ابوظبی. چه جالب. و اونجا دیدیم که خب یه اپورتونیتی خوبی هستن. برگشتم انگلیس، شروع کردم اینجا ادامه دادم کار کردن. صبح تو شرکت کار میکردم، شبا پرستار توی UCLH کار کردم، توی لندن ایر امبولانس کار کردم، توی با شرکت‌های هواپیمایی کار می‌کردم، مریضایی که خب دیگه اومده بودن انگلیس کمک احتیاج داشتن که برگردن به کشورهاشون، با اونا کار کردم. میتونم بگم واسه خوب یه 3 سالی من صبح کار خودم انجام میدادم، شبا کار پرستاری انجام میدادم. سخت‌ترین مشتری که داشتی قبل از شادی؟ ترسوترین؟ بله. مریض‌ترین؟ کی بوده؟ ایرادگیرترین؟ اسمشو که نمیتونم بگم، منتها تجربهشو بگم. بله تجربهشو بگم. خیلی خنده‌دار بود. چهره شناخته شده بود؟ بله. ایشون که اومد گفتش که من موهام داره میریزه، یعنی انرژی مینا خیلی پایین هستن، ما باید خانم بود یا آقا؟ بذار حدس آقا بود. بعدن گفتش که چی بوده؟ سینا بوده. بعدن گفتش که من یه فیلم میخوام بازی بکنم و اینا، باید انرژیمو باید خوب بکنم، مثلا من دیگه نمیتونم این کارو از دست بدم. گفتیم چشم. بله. از کجا اومده بود؟ از آمریکا اومده بود. آخرش پیدا میکنم. از آمریکا اومده بود. رابرت دنیرو بود. و وقتی که اومد من خب صحبت کردیم، همه بلاد تست اینا رو انجام دادیم. دیدم من تا چرخیدم آمپوله رو آماده کردم، ایشون تا نیدو رو دید، سوزن رو دید، همونجا بیهوش شد. منتها خودش بهم گفته من بیهوشم بشم بزن. اوکی بزن. این بیچاره دیگه 20 دقیقه بعد بیدار شد با سرم تو دست، سرم رو که دید دوباره بیهوش شد. این جریانم میتونم بهتون بگم تقریبا این، یعنی با ما یه ماهی باهاش کار کردیم، این هر دفعه این دیگه آخرا بود که بیهوش میشه. این خیلی عادی شده بود. عادی هم نشده بود. بیهوش شدن اون عادی شد. سوزن واسش عادی نشد. این همه سوزن زد. اینا آخرش عادت کردن به بیهوش شدن طرف. خب خوبه. آره دیگه آدم دیگه تو کار باید. تو خانواده چند تا خواهر برادر داری؟ 4 تا خواهریم. 4 تا خواهریم. بله. و خوش به حالشون، همه الان سالم و خوشگل و پوستای درخشان. تو خواهر بزرگی؟ خواهر بزرگی هم بله. بابا رو اسمای بقیه هم همینقدر سختگیره یا فقط رو اسم تو؟ اسمای بقیه دیگه فکر کنم از اکسپریانسش دیگه خیلی اسمای جور با جور انتخاب کرد که خیلی شورت کات دارن. آها. بله. تجربه فرزند اول روی فرزند دوم و سوم و چهارم پیاده نکردن. تو قربانی شدی در واقع. خب خودت چی؟ خودت فرزندی داری؟ نه. خب هنوز خیلی جوونم دیگه. گفتیم به سن ربط داره میگی فرزند داشتن؟ ممکنه. بستگی داره. اگه فرزند 25 ساله داشته باشی به سن ربط داره، ولی فرزند داشتن به سن مربوط نمیشه. خودت برای سلامت خودت چیکار می‌کنی؟ خیلی کارا. چیکار می‌کنی مثلا؟ یه روز تو به ما بگو مثلا از صبح که بلند میشی مثلا چیکار می‌کنی که از صبح که بلند میشم واسه من مهمترین اینه که ساعت 6:30 دیگه بیدارم. نمیتونم بیشتر 6:30 بخوابم و ورزش. یه دونه از بزرگترین واسه من مهمترین وقتایی که در کل روز خودم دارم ورزشه. یک ساعت هر روز ورزشه. اون میشه مثلا حالا یا پیلاتس باشه یا برم واسه فور ران یا ورزش، هر جوری باشه. تحرک. بله. بعد از اون تلاش میکنم که کارمو تنظیم بکنم، یعنی ساعت کاری معلوم باشه. 4 ساعت کار میکنم، 1 ساعت استاپ میکنم. خب ساپلمنت های خودمو میخورم. به غذام خیلی اهمیت میدم که غذا همه چی مثلا ارگانیک باشه، تو خونه پخته باشه و پختن غذا چه جوری هست. اینا واسه من خیلی مهمن. اینجور مشاوره ها رو میدی به کسایی که میگن که چه جوری غذا بخورن، چه جوری تهیه کنن غذا رو؟ ورزش خیلی مهمه، آدم منتالی هلتی باشه خیلی مهمه و آرامش داشته باشه خیلی مهمه. خب کار سختی هم هست داشتن آرامش و ذهن راحت و مهمترین کاره، چون که اگر آدم آرامشش نداشته باشه
هیچ جای بدنش، نه قلبش، نه یعنی استرس داشته باشه، هیچ جای بدن اونطوری که باید کار بکنه کار نمیکنه. خیلی خوبه، یاد بگی پس شریک لطفا. ورزش کن. یعنی شما الان هیچ سوزنی موزنی چیزی با سوزن ورزش باید بکنی. با سوزن و این چیزا سوزن بزن یه کاری کن که من با سوزن کسی ورزشکار نمیشه. شادی جان سوزن هم بزنید باید ورزش بکنید. آخرش باید ورزشو بکنید. ببین اصلا لازم نیست حتما بری وزنه برداری یا مسابقه فوتبال بود. بدوی دور خونه بدوی، یه تحرک شادی جان. به هر حال اینا خیلی مهمه. میدونی من و دکتر چون هر روز صبح به هر حال ورزش میکنیم، من که آره اصلا من خودم اصلا آماده دارم میکنم برای المپیک بعدی. آره. و اهل ورزش که گفتی هستی. بله. چه ورزشی رو بجز حالا ورزش نرمش صبحگاهی انجام میدی؟ چه ورزشی رو انجام میدم؟ فوتبال، بازی باشه، والیبال، تنیس. بله. خیلی خوب. داریم. تنیس داریم. پس همراه ما باشین ببینیم بسکتبالش چجوریه. خب اینا همه قراردادهای بچه‌های ماست. قرارداد فیلم بردارا، این مال اون چک منو لطفا. این صدا برداره. قرارداد شادی هم که اصلا پاره کردم ریختم دور. اینا حالا بقیه. با اینا بله زمستون رو سر میکنیم و در واقع میشه که با اینا باید بسکتبال بازی کنیم. شما اینا رو باید بنازید تو اون سبده که سمت این بره. نه آره همین برعکس. بره. آره. من بعد بنازم اون بریه، یعنی زبدری بازی میکنیم. بکنم شما بعد همون بری بندازید. نه دیگه تو این بریه رو میندازی من اون بریه. همونطوری بندازید. ها؟ بعد بستگی داره دیگه. یه تو ببین کاسه چیز داریم، کاغذ داریم. شما 3 2 1 رو بگو شروع کنیم. یه دقیقه این وقت بدم بهتون یا بیشتر؟ یه دقیقه رو بده حالا ببینیم تا کجا میریم. بهتون وقت میدم. حاضرین؟ آماده؟ حاضری؟ 3 2 1 برو ماهی ببینم چیکار کنیم. تو تمرین خوب بودی یا؟ تمرین خوب بود. چی شد؟ چیکار کردی؟ باید بیارن جلو. 2 3 تا بردار تو چند تا بگیر تو دسته که آماده داشته باشی. این تیپ خوبیه. آفرین. یه ذره یواشتر. چرا نمیره؟ نمیتونی سینا جان. آفرین ماهی. یه سوزن بزن بهش. چقدرم سعی میکنه سینا. آفرین. به خاطر تلاشت بهت نمره میدم. 5 ثانیه. 3 2 1 تموم شد. نه 3 تا دیگه مونده. 2 تا تو یکی بس. شما یکی. سینا نمی. سینا ماهی سینا جان. بشی داره تیم آرامش بده. نه آرامش رو حفظ کن. به افتخار ماهی. یعنی با یه دونه کاغذ کل کف استودیو رو سفید که یه دونه کاغذ انداخت. حالا هر سن که من به خاطر این سرنگاییه که میزنه به خودش. انرژی دیگه. دوپینگ کرده بودی؟ B12 زده بودم. گفتم این نمیشه مگر این هنرنمایی با این یه دونه که انداخته تو اون سطح، این بدون آمپول و اینا نمیشه. ببینید ما هم آمپول اینطوری میذاریم، یه 10 بار امتحان میکنیم. شوخی میکنم. اسم خواهرای دیگه چی بود؟ آیلین، آیدا، مایلا. بابا تحت تاثیر چه انقلاب روحی یه دفعه اسما رو از بعد از تو از مهشید به آیلا و آیلین و نایلا آخری چی بود؟ مایلا. بله. اصلا نباشین واقعا من تبریک میگم خدمتتون و دمت گرم. خیلی لطف کردی و مرسی. خیلی خوشحال شدم. الکی گفت. خب برای بخش موسیقی کی قراره چیکار کنه؟ مهران عزیز. باریکالله. مهران که پشت صحنه دیگه همه زندگی ما رو میچرخونه، تمام پشت صحنه ها رو میگیره و ما رو بی‌آبرو میکنه. خب آهنگ جدیدشه. آهنگ جدید پخش نکنید. پخش کنید که حال کنیم با صداش و اجرای بچه‌ها. جا داری روی چشما
من دیگه هیچ کس و غیر از تو نمیخوام، از روزی که دیدمه تو خیال رد پات روی برفا، پیشید صدا تو گوشم، صدایی که عمری تو آرزوشم، گفتی عاشق دریا، تو قرار بعدیمون آبی میپوشم. دوست دارم دل به دلت بسپارم، تا نگاه میکنی کم میارم، با تو من عاشق این تکرارم، هی بگم چی بگی دوست دارم، هی بگم چی بگی دوست دارم. برفی تو سرما، همه دنیا رو زمین ما تو ابرا، عاشق زمستونم، چون تو پیدا شدی از خواب و رویا، کل دنیا مال ماست، هر جا باشی بهترین جای دنیاست، دست منو ول نکن، جای پامون کنار هم روی ابرا. دوست دارم دل به دلت بسپارم، تا نگاه میکنی کم میارم، با تو من عاشق این تکرارم، ای بگم چی بگی دوست دارم. دوست دارم دل به دلت بسپارم، تا نگاه میکنی کم میارم، با تو من عاشق این تکرارم، ای بگم چی بگی دوست دارم، ای بگم چی بگی دوست دارم. دوست دارم دل به دلت بسپارم، تا نگاه میکنی کم میارم، با تو من عاشق این تکرارم، ای بگم چی بگی دوست دارم، ای بگم چی بگی دوست دارم. باریکلا نه اشکال نداره، انقدر خوب بود که به پشت صحنه‌های ما رو لو دادن، آبروی ما رو بردن بیارده. اشکال نداره. دفعه بعد آهنگشو گروگان میگیریم. آره. فیلم ها رو ازش میگیریم، آهنگش رو تحویلش میدیم. اگه دلتون میخواد برنامه رو به صورت آنلاین تماشا بفرمایید، یوتیوب، فیسبوک، توییتر، اینستاگرام و تلگرام MBC پرژیا در خدمت شماست. کانال یوتیوب من با برنامه‌های متفاوت نسبت به این برنامه و تیکه های پشت صحنه و جدا جدای برنامه در خدمت شماست. پیج شادی خانم پستی رو منتشر می‌فرمایند با عکس مهمان برنامه که منم همون کار رو میکنم و میتونید نظرتون رو زیر این پست ها اعلام بفرمایید و امیدوارم بستنی خوردن، توت فرنگی خوردن، اصلا کلا خورد و خوراکتون رو کاملا طبق استاندارد رعایت بفرمایید تا هفته بعد. شبتون بخیر.